سلام دوستان، خیلیاتون تو FC24 مثلا همه بخشا بازه ولی بخش وتا فوتبال باز نمیشه، وصل نمیشه. بعد این فقط با یه DNS خاصی وصل میشه. شما باید اول از گیم کلا بیاین بیرون. وقتی از گیم اومدین بیرون میاین بخش ستینگ، بخش نتورک، بعدش ادوانس ستینگ. اینجا باید DNS شلتر وارد کنین، همین 94 103 125 157. دومیشم 94 103 125 158. اینو وارد میکنین. بعد اینجا وقتی خارج شدین از ستینگ حتما ریستارت کنین. اگه ریستارت نکنین اتفاقی نمیفته. حتما ریستارت کنین. من نت من مخابرات ممکنه با ایرانسل همراه اول شاید نشه، نمیدونم، من امتحان نکردم، ولی خب با مخابرات 100%. یه ریستارت میکنین کنسولو. بعدش که ریستارت کردین دوباره وارد فیفا میشین، اون باتا فوتبال باز میشه خودش دیگه. خیلی ممنون نگاه کردید. اگه دوست داشتید لایک و سابسکرایب یادتون نره.